سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که به فوربو نگاه میکنید. این قسمت فوربو درباره وردپرسه. در واقع یک دوره آموزشی کامل در مورد وردپرسه که من قبلا اون رو رکورد کرده بودم و الان تصمیم گرفتم که بیام همه قسمت‌های اون رو کنار هم توی یک فایل قرار بدم تا دسترسی بهتری بهش داشته باشید. چپتر بندی هم شده قسمت‌ها و سرفصل‌های اون که میتونید راحت توی یوتیوب بهش دسترسی داشته باشید. وقتی ما میخوایم یک سایتی رو راه اندازی بکنیم نیاز به یک سیستم مدیریت محتوا یا کانتنت منیجمنت سیستم داریم که من توی قسمت‌های قبلی بارها وردپرس رو معرفی کردم. توی ویدیو قبلی که لینکش هم این بالا میاد الان که پیش نیاز این دوره هم هست، این ویدیو هم هست، درباره مقدمات سایت صحبت کردم و الان میخوام از لحاظ تکنیکی بگم که چطوری میتونید با وردپرس کار بکنید. وردپرس یک ابزاریه که ما باید کارهای مقدماتی کار با اون رو حتما یاد بگیریم. کار با برگه ها، نوشته ها، دسته‌بندی ها، پلاگین ها، قالب، تنظیمات، یه سری موارد این چنینی رو داره، یه سری موارد بیسیک اینطوری رو داره که توی این ویدیو من در مورد همه اونا توضیح دادم و میتونید به صورت ویدیویی در ادامه این ویدیو اون رو ببینید. سلام، به دانشگاه فوربو خوش اومدید. توی این ویدیو قراره که دوره وردپرس رو معرفی بکنیم، دوره آموزشی راهنمای کار با وردپرس. خب بریم ببینیم که توی این دوره قراره چه مباحثی رو مطرح بکنیم. آشنایی با سیستم مدیریت محتوای وردپرس، نصب اون و کار با بخشا و امکاناتی که داره موضوعاتی هستن که شما در انتهای این دوره اونا رو فرا خواهید گرفت و کار با تنظیمات و بروزرسانی دستی وردپرس رو هم در انتها مورد بررسی قرار میدیم. بریم ببینیم که در هر فصل دقیقاً قراره چه مباحثی مطرح بشن. در فصل اول به این سوال میپردازیم که چرا ما وردپرس رو انتخاب میکنیم. وردپرس یک سیستم مدیریت محتوا یا همون CMS که ما برای راه اندازی کسب و کار اینترنتیمون بر بستر یک سایت ازش استفاده میکنیم. توی این فصل به ویژگی ها و معرفی خود وردپرس میپردازیم. فصل دوم به نصب و راه اندازی اون اختصاص داره. وردپرس رو خیلی عملی به شما نشون میدیم که چطور باید نصب کنید و کارهای ابتدایی برای راه اندازیش رو چطور باید انجام بدید. در فصل سوم قسمت‌های مختلف وردپرس رو با همدیگه بررسی می‌کنیم و تک تک اونا رو باز می‌کنیم ببینیم که چه ویژگی‌هایی دارن و هر کدوم چه کاری رو برای سایت ما انجام میدن. فصل چهارم هم فصل پایانی این دوره است که تنظیمات کلی وردپرس رو با همدیگه بررسی می‌کنیم. این دوره به صورت رایگان آماده شده، دوره آموزشی کار با وردپرس از دانشگاه فوربو. این دوره رایگان در سایت دانشگاه فوربو به آدرس fbun.ir در دسترسه. منتظرتون هستم. سلام دوباره، خوش اومدید به دانشگاه فوربو و ممنون از اینکه در دوره وردپرس ثبت نام کردید و دارید اون رو الان مشاهده میکنید. توی فصل اول وردپرس قراره به این سوال جواب بدیم که چرا وردپرس. در اصل میخوایم وردپرس رو معرفی بکنیم. این رو هم بگم که این تنها فصلی هست که به این شکل اسلاید داره و به این صورت شروعش میکنیم. بقیه فصل‌ها به صورت عملی روی خود مرورگر ادامه داده میشن. خب قبل از اینکه CMS رو بررسی بکنیم این رو بگم که اگر در دوره کلاس 0 که اولین دوره دانشگاه فوربو بود ثبت نام نکردید و اون رو مشاهده نکردید، توصیه میکنم که این ویدیو رو قطع بکنید و برین سراغ اول کلاس 0. حالا با اینکه الان وردپرس خودش یک مبحث جدا هست و بدون اون هم میتونید کاملا اون رو یاد بگیرید، اما من دارم آموزش رو در اصل از ادامه کلاس 0 پیش میبرم. توی کلاس 0 به اونجا رسیدیم که رفتیم هاست و دامنه خریدیم و حالا دقیقاً مرحله بعد رو میخوایم مورد بررسی قرار بدیم. یعنی حالا که هاست و دامنه داریم، برای اینکه سایت رو به اصطلاح بالا بیاریم و محتوایی رو توی اون قرار بدیم نیاز به چی داریم؟ CMS اون چیزیه که برای نمایش محتوا توی سایت استفاده میشه. CMS Content Management System یا همون سیستم مدیریت محتوا. سیستم مدیریت محتوا خودش دو مدل هست.
یکی سیستم مدیریت محتوای اختصاصی و سیستم مدیریت محتوای آماده یا حالا رایگان و هر اسمی که روش میذارن. سیستم مدیریت محتوای اختصاصی اینطوریه که توسط یک برنامه نویسی به صورت کامل برای یک سایت با توجه به نیازهایی که میخواد، با توجه به نیازهایی که داره و امکاناتی که میخواد اومده کد نویسی کرده و اون رو تحویل داده. شما هم میتونید کسی رو استخدام بکنید که واسهتون یک سیستم مدیریت محتوا بنویسه از اول از صفر با توجه به همه اون چیزایی که میخواید. این هم توجه داشته باشید که منظور قالب و این چیزا نیست. طراحی سایت الان ما صحبت نمی کنیم، منظور اون سیستم و پنلی هست که قراره سایت رو روش مدیریت بکنید. اگر اول کار بخواید از سیستم مدیریت محتوای اختصاصی استفاده بکنید، یا باید هزینه خیلی زیادی رو بپردازید برای سفارش اون که یکی واسهتون بنویسه که زمان هم میبره، و یا خودتون هزینه کنید و وقت بگذارید، یعنی کاملا 1 سال وقت بذارید برید یاد بگیرید، مطالعه کنید، تمرین کنید تا اینکه بتونید یک CMS اختصاصی واسه خودتون بنویسید. ولی خب همونطوری که داخل کلاس صفر هم گفتیم خیلی ما به این مباحث نمیخوایم بپردازیم که حالا از صفر بریم چی کار بکنیم. ما الان با توجه به چیزهایی که هست میایم بهترینا رو انتخاب میکنیم و سریعا سراغ کسب و کار میریم، سریعا سراغ این میریم که چطور کسب و کار خودتون رو پیاده کنید و اون رو اجرا کنید. اینقدر روی مرحله مقدماتی ما نمیمونیم. این مثال رو هم همیشه میزنن که CMS مثل سیستم عامل میمونه. مثلا شما روی کامپیوتر میخواید یک سیستم عامل نصب بکنید، میتونید یا برید ویندوزی که آماده هست، ویندوزی که مطرحه رو نصب بکنید و با ویندوز کار کنید، یا میتونید برید خودتون از اول یک سیستم عامل بنویسید و اون رو بالا بیارید. تفاوتشون هم اینه که ویندوز حالا رایگان نیست، ولی خب سیستم مدیریت محتوای آماده‌ای که الان هست که ما وردپرس رو انتخاب میکنیم، وردپرس مثلا رایگانه و میتونید خیلی سریع اون رو نصب بکنید. توی هر مقطع زمانی یک سری سیستم های مدیریت محتوایی اومدن و مطرح شدن و پرطرفدار شدن، مثل جوملا. حالا توی این دوره‌ای که ما الان هستیم، توی این زمان وردپرس خیلی امکانات خوب و جامعی داره که اکثر سایت ها دارن ازش استفاده میکنن، سایت های تازه تأسیس و خیلی سریع، واقعا خیلی سریع در عرض 5 دقیقه سایت خودشون رو با وردپرس بالا میارن و میرن سراغ همون چیزی که ما بهش میگیم دغدغه کسب و کار، یعنی میرن سراغ بحث‌های بیزینسی و خیلی روی این مباحث تکنیکالش نمیمونن. و این نکته هم بگم که مثل همون باز ارجاع میدم به کلاس صفر. خب دیگه میبندیم بحث CMS رو و میریم سراغ خود وردپرس. وردپرس رو توی همونطور که میبینید توی 3 کلمه سریع، سبک، رایگان میشه خلاصش کرد. وردپرس یک سیستم مدیریت محتوایی هست که به صورت رایگان عرضه شده و از زبان فارسی هم پشتیبانی میکنه. نه فقط اینکه پشتیبانی بکنه زبان رو، در از تاریخ شمسی و بعد واحدهای پولی، شهرها و استانهای مختلف کشور رو هم لیست کاملشون هست که حالا جلوتر که بریم بعدن ووکامرس و سیستم فروشگاه ساز و اینا میرسیم که دقیقاً واحدها رو هم بعد چجوری انتخاب بکنید. ولی خب به صورت کامل زبان فارسی و کشور ایران رو هم پشتیبانی میکنه. با توجه به پلاگین هایی که واسش هست پر از امکانات، واقعا هر چیزی که بخواید رو الان تقریبا میشه گفت میشه به وردپرس اضافه کرد. حتی قابلیت های مثل مارکت پلیس که یعنی یک سایتی داشته باشید که چندین فروشنده داشته باشه، هر کدوم پنل داشته باشن، محصولاتشون رو بذارن. این چیزی که میگم یه بحث یه مقدار حرفه‌ای تره در سایت و کسب و کار اینترنتی و میخوام بگم که وردپرس میتونه از پس اون هم بر بیاد. راه اندازی خیلی سریع و ساده‌ای داره، همونطوری که به زودی دقایق دیگه در فصلهای بعد میبینید خیلی سریع میشه اون رو نصب کرد و بالا آورد، پشت سر هم مداوم به روز رسانی واسش میاد و مشکلاتی که داره رفع میشه. اینا ویژگی های هستن که باعث میشه ما از وردپرس استفاده بکنیم. خب فصل اول بحث تئوری بود و اینجا به پایان میرسه. در فصلهای بعد همونطور که گفتم دیگه چارچوب اسلاید مانندی مثل این نداریم و از روی خود مرورگر فصل رو ادامه میدیم. این بود فصل اول دوره وردپرس از دانشگاه فوربو.
توی قسمت دوم دیگه میخوایم واقعا وردپرس رو نصب و راه اندازی بکنید در سی پنل. شما از هر جایی که هاستتون رو خریداری بکنید یک ایمیلی واسهتون ارسال میشه که توی اون یه لینکی هست که لینک همین ورود به سی پنل به همراه یک یوزرنیم و پسورد که باید اونو وارد بکنید تا به یک همچین صفحه‌ای برسید. همونطور که میبینید بخشای زیادی داره که ما برای نصب و راه اندازی وردپرس فقط به دو بخش نیاز داریم. یکی فایل منیجر هست و یکی MySQL دیتابیس. خب اول سایت رو من نشون بدم. این دامنه‌ای هست که برای دوره های فوربو در نظر گرفته شده fvcourse.ir. همونطور که میبینید هیچ چی روش نیست و برای اینکه خیلی عملی ما سایت رو بالا بیاریم و شما ببینید دقیقاً یک دامنه خریداری کردیم و همونطور که مشاهده میکنید هیچی روش نیست و حالا میخوایم وردپرس رو در سی پنل نصب کنیم. خب اول از همه ما نیاز به یک دیتابیس داریم. به بخش MySQL دیتابیس میریم و یک دیتابیس باید بسازیم. خب من اسم دیتابیس همینجور که میبینید اسم دامنه اینجا نوشته شده و یک آندرلاین و حالا چیزی که باید اینجا نوشته بشه که من DB رو انتخاب میکنم. حالا روی این قسمت کلیک میکنم تا دیتابیس ساخته بشه. خب ساخته که میشه روی گو بک میزنیم تا برگرده. الان باید یک یوزرنیم هم واسش بسازیم، در اصل یک یوزر برای این دیتابیسی که ساختیم بسازیم، تعیین بکنیم تا دیتابیس ما به صورت کامل ست بشه و ساخته بشه. اینترنت هم یکم مشکل پیدا کرده. خب الان روی یوزر میایم و روی مثلا DBU میذارم، رمزش هم یه چیزی وارد میکنیم که تاییدیه رو بگیریم. خب روی ساخت یوزر هم کلیک میکنیم تا یوزرمون هم ساخته بشه، حالا ذخیره هم بشه. خب وقتی یوزر رو میسازین و دیتابیس رو میسازید اینجا به اینا اضافه میشن. حالا برای این قسمت باید یوزر رو به دیتابیس به اصطلاح بشناسونید. همونطور که میدونید یوزر fvcourse_dbu و این هم دیتابیسی که داشتیم. اینو باید اد بکنید که با همدیگه ست بشن. اینو ما توی دایرکت ادمین نداریم. اینو روی همه قسمت ها بزنید و روی چنج بزنید و تموم شد. خب الان دیتابیس ما و یوزر ما ساخته شد. ما به این نام دقیقاً به اسم دیتابیس و یوزر و رمزی که وارد کردیم بعداً نیاز داریم روی مرحله خود نصب وردپرس. حالا میریم سراغ فایل منیجر تا وردپرس رو اینجا آپلود بکنیم. همونطوری که توی قسمت قبل گفتم به سایت وردپرس فارسی که برید میتونید فایل وردپرس رو اونجا دانلود بکنید. وقتی دانلود بکنید روی فایل منیجر روی قسمت public_html باید بیاید. اینجا در از صفحه‌ای هست که سایت شما هر چی اینجا بذارید روی سایت نمایش داده میشه. خب الان اینجا هیچ چیزی نیست و خالیه و همونطور که هیچ چیزی هم نمایش داده نمیشه. حالا ما با اینجا باید وردپرس رو آپلود بکنیم در این قسمت و فایل زیپ وردپرس رو اینجا قرار بدیم. حالا من آپلود میکنم و بعد ادامه ویدیو رو مشاهده کنید. خب وقتی که فایل زیپ وردپرس رو آپلود کردید و آپلود 100% شد روی این قسمت کلیک میکنید تا برگردید به فایل منیجر پوشه public_html. خب این فایل زیپ رو باید اکسترکت بکنید به این صورت روی همین قسمت روی همین پوشه. در از این به اصطلاح میگن روت سایت شما. اگر جایی خوندید یا شنیدید که گفتن مثلا فایلی رو در روت سایت آپلود کنید، منظور همین پوشه public_html هست. روی اکسترکت میذاریم تا این کار انجام بشه. خب همونطور که میبینید باز یه پوشه‌ای ساخته شد به اسم وردپرس. اول از همه بگم که ما به این فایل زیپ نیازی نداریم و این رو میتونید پاک بکنید. خب خود وردپرس رو ما الان باز میکنیم. کل این قسمت، کل محتویات این چیزی که الان اینجا دارید مشاهده میکنید و باید برگردونید در اصل بیارید روی خود صفحه public_html. برای این کار روی select all میزنید و روی move کلیک میکنید
این وردپرس اینجا پاک میکنید که بیاد روی خود public underline HTML و روی move میزنید. همونطور که می‌بینید انتقال انجام شد. دوباره روی public underline HTML میایم و محتوای وردپرس رو اینجا مشاهده میکنیم. این پوشه خود وردپرس رو هم دیگه نیازی نداریم و میتونید اون رو حذف بکنید. خب وقتی پوشه های در اصل محتویات پوشه وردپرس اینجا آپلود شدن، در اصل نمایش داده شدن و قرار گرفتن، public underline HTML شما دیگه وردپرس رو در خودش داره. حالا کافی یک بار دیگه ما fvcourse.ir رو که سایت ما بود رو باز بکنید، دامنتون رو، حالا هر دامنی که هست یک بار دیگه باز بکنید. حالا قبلا باید /wp admin رو هم میذارید، الان اتوماتیک باز بکنید خودش شناسایی میکنه اینا رو و شما رو به مرحله راه اندازی وردپرس میرسونه. همونطور که میبینید برای این راه اندازی شما نیاز به همون پایگاه داده یا همون دیتابیس دارید و اطلاعاتی که اینجا وارد کردید و رمزی که قرار دادید بعد اینا رو در خود وردپرس هم اینجا قرار بدید. خب دیگه همونطور که میبینید بریم ما میزنیم که بریم نصب رو انجام بدیم. خب نام پایگاه داده الان ما برمیگردیم اینجا، این نام پایگاه داده ما بود، اینو ما کپی میکنیم و اینجا قرار میدیم. نام کاربرش همین بود، یه دونه یو فکر کنم آخرش داشت اگر اشتباه نکنم، درست. خب رمزی که اونجا قرار دادید و اینجا هم وارد میکنید به این صورت و کاری هم به این مورد بعد نداریم. روی بفرست میزنیم، راه اندازی نصب. خب اطلاعات مورد نیاز، مثلا دوره های فوربو یه همچین چیزی، یه نام کاربری هم FB همین کورس رو من میذارم، رمز رو هم دوباره همون رمزی که اونجا انتخاب کرده بودم و دوباره میذارم. بذار یه چیز دیگه هم بهش اضافه بکنم. خب ایمیلم ایمیل خود فوربو رو من اینجا وارد میکنم، حالا روی راه اندازی میزنم و تمام شد. الان FB کورس همین چیزی که مشاهده میکنید و رمزی که انتخاب کردین، حالا من چون سیو دیگه اینجا نمایش شده میشه. الان شما در نظر بگیرید کلا فرایند آپلود کردن وردپرس، ساخت دیتابیس و خود راه اندازی این کمتر از 5 دقیقه زمان برد و شما در کمتر از 5 دقیقه میتونید لاگین بکنید به وردپرس سایتتون. fvcourse.ir/wp-admin آدرسیه که در اصل این که آدرس شما نیست، این آدرس سایتیه که برای دوره‌های فوربو در نظر گرفته شده. شما هر دامنه که خریداری بکنید یک /wp-admin که آخرش اضافه بکنید میتونید وارد این صفحه بشید. حالا در فصل بعد میایم کار با تک تک این بخشا رو آموزش میدیم. فقط قبل شما به شما اینو نشون بدم سایت رو که همونطور که دیدید چه شکلی بود، الان به این شکل در اومده. یک ظاهر خیلی بدی هم داره. حالا اینو جلوتر بررسی میکنیم که هر کدوم اینا چی هستن و چجوری باید اینو بچینید تا سایتتون یه ظاهر مناسبی پیدا بکنه. این هم از فصل دوم که به نصب و راه اندازی وردپرس پرداختیم. خب آموزش رو از خود پیشخوان وردپرس شروع میکنیم. اولین کاری که کردم این بود که اون باکسی که بالا بود رو لغو کردم تا بتونیم باکس های اصلی وردپرس رو به این شکل مشاهده کنیم. این باکس هایی که به این شکل میتونید شما اونا رو درگ اند دراپ کنید. وقتی که پلاگین ها و افزونه های مختلفی رو نصب بکنید روی سایت میتونید در اصل این باکس ها اضافه میشن و یک سری امکانات دیگه هم اینجا اضافه میشه، مثل آمار فروش، از اینجور چیزا که حالا بعداً اشاره به اینا میکنیم. از این قسمت تنظیمات صفحه میتونید اینا رو غیر فعال بکنید. اگر نمیخواید میتونید اینا رو غیر فعال کنید. اینا چیزی نیستن. من فقط یه توضیح بدم. این در یک نگاه نوشته ها، دیدگاه ها، برگه ها و در این قسمت اگر دیدگاهی در حالت بررسی در انتظار تایید باشه، یعنی کسی کامنت گذاشته باشه و بخواید اون رو تایید کنید، اینجا نمایش داده میشه. قالبتون رو اینجا مینویسه و نسخه وردپرس و پست هایی که توی سایت منتشر کردید و دیدگاه ها، پیشنویس سریع هم که مشخصه یه چیزی اگه بخواید سریع بنویسین و ذخیره کنید از این قسمت میتونید استفاده کنید. خب این از اینجا چیزی نداریم. یه بروز رسانی اینجا داریم که مهمه و
در اصل اون پلاگین ها و قالب خود وردپرس اگر آپدیتی براش بیاد اینجا نمایش داده میشه. این بالا هم اگر مشاهده کنید اینجا هم اضافه میشه اون یک نوار یه آیکون مشخصی داره که میزنه چه تعداد افزونه و یا قالبی آماده آپدیت هست. اینجا کامنت ها رو هم مشاهده میکنید، کامنت های در انتظار تایید در است. خب از این قسمت هم میتونید خیلی سریع نوشته رسانه بریه و کاربر ایجاد بکنید که باز اینا جلوتر بهشون میرسیم. این از این قسمت. این عنوان خود سایت که در مرحله نصب وارد کردید رو اینجا مشاهده میکنید که میتونید سایت رو هم مشاهده کنید. این هم یک میانبر سریعه. و این قسمت دیگر که ویرایش شناسنامه منه مربوط به خود پیشخوانه که این رو هم الان بررسی میکنیم. وقتی موس روی این قسمت بیارید که یوزرنیم وردپرستون رو نوشته، میتونید آیکونی که در اصل گراواتار بهش میگن، گراواتاری که حالا جلوتر الان میگم، باش ویرایش شناسنامه من رو بیرون رفتن که در اصل خارج میشید از پنل وردپرس. من روی ویرایش شناسه کلیک میکنم، شناسنامه. خب به این دو قسمت کاری نداریم، در خود نوشته بهش میپردازیم. این قسمت مشخصه دیگه، میتونید تم وردپرس و تم پیشخوان وردپرس رو تغییر بدید. کلیدهای میانبر هم کاری نداریم. نوار ابزار رو اینجا داریم. این چیزی که این صفحه سایته، خب این صفحه که شما مشاهده میکنید یه نوار اینجا هست. این نوار پیشخوان روی صفحه اصلی سایت شما برای خود شما در صورتی که لاگین باشید به وردپرس اینجا نمایش داده میشه. اگر نخواهید اینو ببینید میتونید اینو غیر فعال بکنید. زبان سایت رو اینجا دارید که میتونید اون رو تغییر بدید. نام کاربریتون، نام خانوادگیش رو میتونید وارد بکنید و عنوانی که نمایش داده بشه، یعنی اینجا شما اسمتون رو وارد کنید میتونید به جای این FB کورس اسم خودتون رو اینجا داشته باشید. نام کاربری رو هم به صورت دستی اینجا نمیتونید تغییر بدید. یک پلاگینی هست به نام یوزرنیم چنجر اگر اشتباه نکنم، اونو که نصب بکنید میتونید یوزرنیم رو تغییر بدید و حالا بعد اونو پاک بکنید. پایینتر اطلاعات تماس رو داریم که ایمیل اصلی ترینشه که بعد اون رو وارد بکنید، وبسایت و یک متنی که اگر خواستید میتونید به عنوان زندگی نامه بنویسید در مورد خودتون که این در برخی قالب ها که صفحه مخصوص نویسنده دارن نمایش داده میشه. معمولا وقتی مطلبی هم بنویسید اگر دقت کرده باشید تو بعضی سایت ها یک باکس کوچیکی زیر اون هست که تصویر نویسنده و یک توضیحی نوشته شده. این از این بخش اون ادیت میشه که حالا فعلا کاری باش نداریم. تصویر شناسنامه یا همون تصویر اصلی تصویری که روی این آدرس ایمیل ست شده و شما میتونید همونش اینجا نوشته روی گراواتار برید. یک سایت، یک در از یک مرجعیه که روی ایمیل ها، روی تمامی ایمیل ها میتونید یک تصویر بذارید که همه جا به نمایش گذاشته بشه. یه سرویس جامعی هست که برای این کار همه سایت ها و سرویس های مختلف اگر ایمیلتون رو اونجا وارد بکنید تصویر رو هم میخونن. این تصویر متفاوته با اون تصویری که شما روی جیمیلتون ست کردید، این رو توجه داشته باشید. و این در آخر هم میتونید در این قسمت رمزی که داشتید رو عوض بکنید و فقط توجه داشته باشید که هر کاری که کردید که حتما روی بروزرسانی شناسنامه کلیک بکنید تا تغییرات اعمال بشه. این از خود پیشخوان وردپرس، دیگه چیزی نداره. بریم سراغ بخشای بعدی. توی این قسمت می‌خوایم قسمت نوشته ها و رسانه رو مورد بررسی قرار بدیم. من اول این صفحه ها رو همه باز بکنم. نوشته ها، افزودن نوشته، دسته ها و برچسب ها. فقط قبل از اینو باز بشم من اینو نشون بدم. این صفحه اصلی سایت بود. این چیزی که اینجا مشاهده میکنید سلام دنیا در اصل یک جور نوشته است، یک پستیه که توی سایت منتشر شده. همونطور که میبینید اینجا هم یک نوشته رو نمایش میده که اینا به صورت پیش‌فرض روی خود وردپرس ساخته شدن که شما ببینید که به چه صورته. این صفحه است، آدرسش هم که شما مشاهده نمی‌کنید اون بالا، ولی خب اینا سلام دنیا عنوانش هست. این اسم FB کورس همون اسمی که من گفتم. از این قسمت ویرایش شناسنامه من میتونید اون رو ادیت بکنید. تاریخ رو مشاهده میکنید که حالا جلوتر در افزونه میگم که چجوریه. دسته بندی هم که الان بهش میرسیم. ویرایش هم فقط شما الان به عنوان مدیر سایت اون رو مشاهده میکنید، نه کاربرانتون. اینم متنیه که نوشته شده. اینم یک کامنتیه که به صورت پیش‌فرض اینجا هست. خب ما الان میخوایم ببینیم پست‌ها به چه صورتن. خب این صفحه همه نوشته هاست. شما هر چی نوشته داشته باشید اینجا
میاد و همینطور که میبینید مشخص تاریخ و برچسب و دسته ها رو میتونید اینجا مشاهده کنید. خب برای اضافه کردن پست جدید باید روی افزودن نوشته کلیک بکنید تا به این صفحه برسید. همونطور که میبینید اینجا باید عنوان رو وارد بکنید و اینم متن اصلی که در سایت نمایش داده میشه. این همونطور که میبینید اینجا سلام دنیا عنوان و اینم متنی که اینجا اومده. فقط من یک چیزی بگم، این ویرایشگری که مشاهده میکنید، این صفحه‌ای که الان میبینید در اصل ویرایشگر جدید وردپرسی که از وردپرس نسخه 5 اضافه شده. خیلی ویرایشگر نچسبیه، کلا خیلی جذاب نیست و باگ هم داره. حالا به همین خاطر اگه بخواید اینو تغییر بدید که فکر میکنم خیلی ها، چون الان من بیام روی بخش افزونه، روی افزونه کلیک بکنم، اینجا میتونید پلاگین های جدید نصب کنید. این ویرایشگر کلاسیک هست که همونطور که میدید بیش از 5 میلیون نصب داره و مشخصه که خیلی کسایی که با وردپرس کار میکنن هنوز علاقه‌مندن که با همون ویرایشگر قدیمی کار بکنن. من همین رو نصب میکنم، شما حالا نصب بکن مگر اینکه باش عادت بکنید. هنوزم میگم باگ داره این قسمت ها، بخواین اینتر بزنید پایین بالا برید بینش مثلا عکس بذارید و اینا یه مقدار باگ داره، ولی الان اینو داشته باشید به چه صورته. الان ویرایشگر کلاسیک رو من نصب کردم، حالا فعال میکنم. خب الان فعال شد. این صفحه افزونه ها رو حالا جلوتر اومدیم پایین بهش میرسیم. حالا من یک رفرش میکنم که ببینید به چه شکل در میاد. این ویرایشگر خیلی ساده ای هست که عنوانش این بالاست و اینم قسمت مربوط به باکس توضیحات و نوشته. همونطور که میدونید الان من همین سلام دنیا رو اینجا میذارم و یک متنی هم به این شکل اینجا می نویسم. این میشه ساختار چیزی که توی سایت نمایش داده میشه، یعنی متن اینجاست دیگه. این ویرایشگر مشخصه دیگه، این ادیتور ساده ای هست که اینم بزنید. یک سری امکانات دیگه هم مثل تغییر رنگ هم اینجا میتونید بدید. دیگه اینجا چیز خاصی نداره. میتونید اینجا اگه بخواید کد وارد بکنید به این صورت میتونید کدم وارد بکنید. این ویرایشگر دیداری هست. خب قسمت بعدی تا الان روی باکس هستیم، من رسانه ها رو هم بگم. رسانه ها اینجا چیز خاصی نیست. اینجا کل چیزایی که آپلود کردید، عکس، فایل مثلا پی دی اف، هر فایلی که میخواد باشه، نمیدونم ویدیو، صوت، فایل صوتی، همه در کتابخونه شما قرار میگیرن و روی افزودن که بزنید میتونید همینجا مستقیما آپلود بکنید. اما توی هر نوشته‌ای که باشید، توی هر صفحه‌ای که بخواید یک محتوایی رو انتشار بدید، از روی این قسمت که کلیک بکنید، افزودن پرونده چند رسانه‌ای، میتونید در از کتابخونه شما باز میشه و میتونید از این قسمت یک تصویری رو انتخاب بکنید و آپلود بکنید توی سایت نمایش بدید. در این قسمت افزودن پرونده چند رسانه‌ای میتونید محتوایی رو بین خود متن در ساختار متن اصلی پستتون قرار بدید. اما برای اینکه بهتر این موارد رو درک بکنید، الان من میام روی مقاله آخر خود سایت. این چیزی که منتشر شده این عنوانش هست و این دسته‌بندی، تاریخ، نام نویسنده و متنیه که اینجا مشاهده میکنید. این تصاویری که بینش هست رو از روی این قسمت من اضافه کردم. اما اگر دقت بکنید یک تصویری هست به عنوان تصویر شاخص وردپرس بهش میگن. تصویر شاخص چیزیه که مثلا روی صفحه اصلی روی قسمت‌های دیگه سایت هم نمایش داده میشه. شما برای اینکه بخواید تصویر شاخص به این پست اضافه بکنید باید از این قسمت تصویر شاخص، قرار دادن به عنوان تصویر شاخص بزنید و این قسمت همون کتابخونه باز میشه. حالا من کاور همین پست آخر فوربو رو من اینجا آپلود کردم، روی قرار دادن به عنوان تصویر شاخص میزنم تا ثبت بشه. عنوانش هم من عوض میکنم، میذارم تست. این پیوند یکتا یا همون نامک یا URL پست هم اینجا میتونید تغییر بدید که ساختار حالا هر مدل که خواستید. جلوتر یک قسمت داریم که به این مورد اشاره میکنم در تنظیمات هست اگر اشتباه نکنم. خب دسته‌بندی رو اینجا داریم که دسته‌بندی و برچسب‌ها رو من خیلی سریع توضیح بدم. ببینید الان روی سایت فوربو مثلا این پست روی دسته‌بندی بازاریابی محتوا، این دسته‌بندی ها رو اینجا مشاهده میکنید. اینا همه هر کدوم یک دسته‌بندی، یک کاتگوری ان که من
اینا رو از این قسمت دسته‌بندی اینجا ساختم. این روی همین قسمت نوشته ها هست. شما میتونید دسته‌بندی های مختلفی رو اینجا ایجاد بکنید، بزنید و نامک همون URLشه که بهتره که انگلیسی باشه که ساختاردهی سایت شما بهتر باشه. حالا این موارد مربوط به SEO که حالا بهش اشاره دیگه نمی‌کنم. میتونید اینجا نامک رو انتخاب کنید. دسته مادر مثلا نگاه کنید، الان بازاریابی اینترنتی یک دسته‌بندیه، اما دسته‌بندی های کسب و کار اینترنتی، استراتژی بازاریابی و تبلیغات، اینا در اصل زیر دسته های اونن و بازاریابی اینترنتی میشه مادر دسته اینا. همونطور که کجا بود دسته ها، مثلا یه چیزی که انتخاب کردید، مثلا الان بذار تست برم، بازاریابی اینترنتی رو من انتخاب میکنم که مادر دسته هیچ کدوم نیست، این دسته اصلیه. حالا میام مثلا کسب و کار اینترنتی رو اضافه میکنم و مادر دسته مادر رو این میذارم بازاریابی اینترنتی. به این صورت این اضافه میشه به زیر این، همونطوری که اینجا مشاهده میکنید. این از دسته‌بندی ها. حالا با توجه به موضوع سایت شما میتونید دسته‌بندیاتون طبیعتا هر چیزی باشه و متفاوت از همین قسمت هم میتونید اضافه بکنید، ولی بهتره که روی خود قسمت دسته ها بیاین و اینا رو اضافه بکنید. وقتی اینا رو اضافه بکنید اینجا فقط اضافه میشن، اونا رو در از تعریف بکنید روی این قسمت، به این قسمت خود در صفحه نوشته تازه اضافه میشن و اینجا باید تیک بزنید که انتخاب بشن. حالا من یه ذخیره پیشنویس بزنم که دسته‌هایی که ساختیم اضافه بشه. خب اینو مثلا میذاریم همین بازاریابی اینترنتی. خب برچسب ها رو هم داریم. ببینید برچسب ها یک سری چیزایی، یعنی باید در اصل از برچسب ها به عنوان یه چیزی برای پیوند دادن مقالاتتون استفاده کنید. برچسب ها چیزایی در اصل تگ هایی هستن توی سایت شما که ارزششون و اونقدر محتوا در نیست واسه شون که بیاید یک دسته‌بندی جداگونه تعریف کنید. مثلا الان من توی همین مقاله یک تگ رو به شما نشون بدم. فروشگاه اینترنتی الان لینک شده به تگ سایت، تگ یا همون برچسب. خب الان توی دسته‌بندی هایی که ما داریم داخل سایت فوربو چیزی چون دسته‌بندی ها در اصل عناوین و زیر عنوان های دیجیتال مارکتینگ هن و چیزی به عنوان مثلا فروشگاه اینترنتی توی دسته‌بندی ها نمیتونه قرار بگیره. در فروشگاه اینترنتی میتونیم از همه این تکنیک ها استفاده کنیم، ولی خود فروشگاه اینترنتی نمیتونه یک دسته‌بندی بشه. فروشگاه اینترنتی رو میایم میذاریم یک برچسبی که در اصل مقاله هایی که مربوط به فروشگاه اینترنتی میشن رو به اون اضافه میکنیم. در همین قسمت مثل دسته ها یک بخش دیگه داریم به اسم برچسب ها که به همون شکل دیگه اینجا فقط دسته مادر نداریم. اینجا میتونید اضافه بکنید یا توی هر پست به همین شکل در این قسمت برچسبی رو اضافه بکنید تا اضافه بشه. همونطور که نمیبینید فکر کنم بالا رو تگ روی تگ در از اون اسلش آدرس سایت شما اسلش کاتگوری میشه دسته‌بندی ها، اسلش تگ میشه برچسب های شما. همونطور که مشاهده میکنید این مطالبی هستن که مربوط به فروشگاه اینترنتی هستن و توی برچسب فروشگاه قرار گرفتن، نه دسته‌بندی. شما هم در این قسمت میتونید به همین صورت برچسبایی رو وارد بکنید. برای مثال من اینجا برچسب وردپرس رو اضافه میکنم، روی افزودن میزنم و این برچسب اضافه میشه. دسته‌بندی هم که اضافه کردم، عنوانش هم بذارم تست وردپرس. اینم متنی که هست، میتونید تصویر حالا هر چیزی هم بینش بذارید از این قسمت. و این باکس انتشاره که میتونید وضعیت پیشنویس بودن یا نبودنش رو مشخص بکنید، اینکه عمومی باشه خصوصی باشه واسش رمز بذارید. میتونید اینجا این کار انجام بدید. انتشار در اصل این برای زمان بندیه، شما میتونید اینجا تاریخ بذارید. حالا توی افزونه ها که رسیدیم من یک افزونه دیگه هم برای تقویم در از خورشیدی تقویم شمسی هم اونجا بهتون میگم که چیکار کنید اینو تغییر بکنه، ولی برای زمان بندی باید از این قسمت استفاده کنید و تاریخ مثلا فردا پس فردا یا تاریخ های دیگه که میخواید رو بزنید روی قبول بزنید، بعد جای انتشار اینجا مینویسه زمان بندی. خب روی لغو میزنم چون میخوام الان مطلب رو انتشار بدم. روی انتشار که بزنم خیلی
سریع این پست منتشر میشه. میتونید روی این قسمت کلیک بکنید تا پستی که منتشر شده رو مشاهده کنید. همونطور که میبینید قالبی که الان ما داریم، قالب 2019 وردپرس، به این صورت تصویر رو نمایش میده. مثلا سایت فوربو تصویر شاخص رو خیلی کوچیک به این صورت اینجا نمایش میده. این قالب خود وردپرس، قالب پیش‌فرض، به این شکل داره عکس رو نشون میده. این عنوان و اطلاعاتی که مشاهده میکنید، اینم 3 بار ما پشت سر هم که اینو گذاشتیم به این شکل نمایش داده شده. اینم نوشته‌های قبلی بعدی که اینا میگه همه مربوط به خود قالب و نه خود وردپرس. اینم نحوه گذاشتن پست و دسته ها و برچسب‌ها و تصویر شاخص. دیگه با رسانه هم کاری نداریم، در اصل رسانه همون حالا بازش بکنم. توی کتابخونه میتونید قسمت‌های چیزایی که آپلود کردین رو اینجا مشاهده کنید. این هم از نوشته ها و رسانه. به برگه ها میرسیم. ببینید برگه ها در از صفحاتی توی سایت شما هستن که قرار نیست مثل نوشته مثلا پشت سر هم همینطور منتشر بشن یا اونا رو خیلی سریع بخواید ادیت بکنید. الان من دوباره روی خود سایت فوربو بهتون نشون بدم. مثلا اینا که اینا نوشته هستن، این چیزی که الان دارید مشاهده میکنید یک نوشته است. اما مثلا صفحه تماس با ما، صفحه تماس با ما این یک برگه است. این دیگه ما وقتی صفحه رو می‌خواستیم طراحی بکنیم نیومدیم اینجا روی نوشته افزودن نوشته بزنیم، در اصل اومدیم روی برگه ها و روی افزودن جدید یا همون ساخت برگه زدیم. الان اینجا شما میتونید برگه ها رو مشاهده بکنید. برگه نمونه مثلا این برگه‌هایی هستن که میتونید بسازید. جلوتر حالا در دوره‌های بعدی که کار طراحی سایت رو بخوایم بگیم، در اصل شما باید یک صفحه اصلی رو توی این قسمت یک برگه‌ای رو طراحی بکنید، بعد از قسمت تنظیمات اون رو به عنوان صفحه اصلی قرار بدید. الان نگاه کنید این صفحه تماس با ما فوربو، همونطور که می‌بینید ساختار متفاوتی داره و توسط این قسمت، توسط ساخت برگه جدید ساخته شده. چیز خاصی هم داخل این نیست. الان یه همچین ویرایشگر ساده‌ای داری که شما میتونید اطلاعات رو اینجا قرار بدید، ولی خب یک سری صفحه سازهایی داریم که در قسمت‌های جلوتر که به طراحی سایت و اینا برسیم اونا رو هم معرفی می‌کنیم. اینجا باید صفحه رو بسازید تا مثلا چیزی مثل این رو کاربران مشاهده کنن. این از برگه ها. قسمت بعدی دیدگاه ها هستن. دیدگاه ها وقتی که در اصل دیدگاه یا کامنتی واسهتون بیاد، شما باید به این قسمت مراجعه بکنید و اون رو مشاهده کنید. همونطور که می‌بینید در اصل نام نویسنده اینجا نوشته میشه، اون عنوانی که اینجا نمایش شدش. من یک لحظه باز بکنم. آها، یک صفحه جدید من باز بکنم. میخوام لاگین نباشه به وردپرس و شما اینو مشاهده بکنید. این تست وردپرس، این پستی که ما جدید گذاشتیم. در این قسمت دیدگاه ها عنوان در اصل متن دیدگاه یا همون کامنت اون شخص، نام، ایمیل و وبسایت رو اینجا میتونید مشاهده کنید. شما چون لاگین هستید این قسمت واسهتون الان نمایش شده نمیشه، اما در قسمت دیدگاه ها به این صورت همونطور که مشاهده میکنید کامنت ها پشت سر هم میاد. شما میتونید اینا رو بپذیرید. اگر نپذیرفته باشید اینجا پذیرفتن هست، بعد پاسخ بدید، به این شکل جوابی رو بدید یا اون رو ادیت بکنید. به این صورت مثلا سایتش رو حذف بکنید یا اگر لینکی گذاشته مثلا اون رو حذف بکنید. این ویرایشی که هست میتونید ویرایش کلی، این ویرایش سریع بود، ویرایش کلی توی صفحه دیگه باز میشه و میتونید اون رو به در از زباله‌دان و یا قسمت اسپم ها اون رو منتقل بکنید که بعداً حذفش. حالا من اینو میخوام حذف بکنم چون کامنت نیست، کامنت پیش‌فرض خود وردپرس. حالا در جلوتر یکم برسیم به تنظیمات، یک قسمت‌های مربوط به دیدگاه ها رو دوباره بررسی میکنیم. قسمت مهم بعدی نمایشه که میتونید پوسته ها یا همون تم ها رو اینجا مشاهده بکنید. پوسته هایی که الان روی سایت شما نصبن. این پوسته های خود پیش‌فرض وردپرس هستن، ولی اگر قالب های حرفه‌ای وردپرس رو از سایت های مختلفی که اونا رو ارائه میدن خریداری بکنید یا قالبی رو داشته باشید از جایی بخواید آپلود بکنید، روی این قسمت افزودن پوسته تازه میزنید و فایل زیپ رو اینجا آپلود میکنید تا قالب شما بارگذاری بشه. همه نحوه نمایش سایت شما و المان‌های مختلف سایت شما همگی بسته به نوع پوسته‌ای دارن که بستگی به
پوسته یا همون تمی دارن که شما روی سایتتون نصب کردید. قسمت بعدی سفارشی سازی هست که همین قالبی که الان هست رو نشون میده به صورت زنده و شما میتونید قسمت هایی رو توش ادیت بکنید. مهمترین چیزی که توی این قسمت هست در اصل روی بخش هویت سایت و این یک معرفی کوتاه و در اصل این انتخاب آیکون سایت، اون چیزیه که کنار روی تپای مرورگر کنار سایت ها مشاهده میکنید لوگوی سایت رو اونجا میذارن. شما میتونید لوگوتون رو از این قسمت انتخاب بکنید. اینم ویرایشگر به این شکل شما میتونید هر قسمت رو که خواستید بزنید و ادیت بکنید. یک ویرایشگر خیلی ساده و معمولی هست. حالا صفحه سازها و ادیتورهای مختلفی هستن که در دوره‌ها و آموزش‌های بعدی که به مبحث طراحی سایت رسیدیم اونا رو هم بررسی میکنیم. این هم قسمت سفارشی سازی. قسمت بعدی ابزارک ها هستن. ابزارک ها رو هم باز من از روی سایت بگم که چیان. این چیزایی که اینجا مشاهده میکنید، این باکس های کوچیک که اینجا هستن، هر کدوم میتونن محتوای خاص خودشون رو داشته باشن. اینا یک ابزارکن. ابزارک ها هم تو که میدونن الان ما یک ابزارک اینجا داریم که پانویس اسمشه، حالا میتونه هر چی باشه. شما اینجا الان ما توی این قالب در اصل این قسمت، این باکسی که اینجا مشاهده میکنید الان توی قالب پیش‌فرض خود وردپرس یه دونه است. یعنی این قالبی که الان روی سایت نصبه فقط همین ابزارک رو داره. شما میتونید اینجا باکس های مختلفی رو اضافه بکنید. همونطور که میبینید قسمت های مختلفی هستن که میتونید اونا رو اضافه کنید. با نصب قالب و افزونه های مختلف المان های مختلفی جدیدتری اینجا اضافه میشن که میتونید روی ابزارکاتون اضافه بکنید. بستگی میگفتم به قالبی داری که شما روی سایتتون نصب کردید تا بتونید باکس های مختلفی رو اینجا مشاهده کنید. مثلا این باکسی که الان روی سایت فوربو هست مثلا ابزارک سمت مثلا چپ مطالب میشه، یه همچین اسمی دارن معمولا. و مثلا من اومدم 3 تا قسمت رو اینجا اضافه کردم. 3 تا از این المان هایی که اینجا هستن رو که حالا یه سریاشون چیزای ساده‌ای هستن که اینجا هم هست، یک سریاشون چیزای مثلا اینایی که دکمه داره، اینی که همچین حالت داره، امکاناتی هستن که قالب در اختیار سایت قرار میده. قالب و یک سری افزونه های دیگه. این دکمه رو مثلا با یک افزونه جانبی من اینجا ساختم. اینم مثلا نمایش آخرین پست‌های سایتی که مثلا از این قسمت شما میتونید اون رو اضافه بکنید. خیلی هم ساده اینا کشیده میشن و میتونید اینجا رو کامل کنید. اینجا ابزارک‌های مختلفی هستن که میتونید قسمت‌های مختلفی رو توشون، المان‌های مختلفی رو توشون توی صفحه‌های سایت نمایش بدید. قسمت بعدی فهرست هاست. فهرست ها رو هم الان از روی سایت بهتون نشون میدم که دقیقاً چیه. این چیزی که اینجا مشاهده میکنید اینا گفتم دسته بندی هن. اما نحوه نمایش اونا پشت سر هم و اینطوری که زیر هم اومدن و در از زیر منو آماده شده، این به این میگن یک فهرست. الان این فهرست اصلی سایت فوربوه. خب اینجا اول باید فهرست بسازید، مثل فهرست اصلی ایجاد فهرست میزنید تا ساخته بشه. خب وقتی که ساخته میشه روی مثلا ما روی همین قسمت اصلی کلیک میکنیم. حالا بستگی داره که تو قالب شما عنوانش چی باشه، میتونه چیزهای مختلف اینجا باشه. میتونید برگه، نوشته و یا پیوند دلخواه و دسته ها رو اضافه کنید. مثلا من دسته بازاریابی اینترنتی رو اضافه میکنم که نمایش داده بشه. میخوام یک پیوند دلخواه هم اینجا نمایش داده بشه. مثلا این صفحه سایت فوربو رو من میخوام اینجا نمایش بدم به عنوان صفحه فرود. این رو هم میتونم هر چیزی که خواستید. این رو میتونم مثلا بذارم زیر این و در از زیر منو که همونطوری که نوشته زیر مجموعه باشه. من یه چیز دیگه هم اضافه بکنم. حالا هر چیزی که میخواید. میخوام نمایشش رو ببینم که چجوریه. حالا من خودم روی قالب وردپرس تست نکردم که به چه شکل نمایش داده میشه، ولی خب ببینیم. خیلی هم زشت داره نمایش میده. این فهرستیه که بالاخره قالب پیش فرض خود وردپرس دیگه در حد توانش به این شکل داره نمایش میده. این الان زیر مجموعه اینه مثلا. حالا شما تفاوتش رو ببینید با قالب‌های حرفه‌ای وردپرس که به چه شکل نمایش میدن و این حالا قالبی که خود وردپرس داره. این به این شکل شما میتونید
فهرستایی رو انتخاب کنید. فهرستا معمولا روی همین قسمت هدر، روی این قسمت ها، یا معمولا روی اینو من ببندم، قسمت فوتر هم معمولا بعضیا هدر رو قسمت فوتر هم بعضی از فهرستا استفاده میکنن دیگه. بستگی به نیاز شما داره که چه صفحاتی رو میخواید اینجا نمایش بدید. آخرین قسمت بخش نمایش هم ویرایشگر پوسته است که اگر با کدنویسی HTML آشنایی ندارید نمیتونید کدهای HTML و CSS رو ویرایش کنید. همونطور که نوشته دست به این قسمت نزنید، چون در اصل ساختار اصلی قالب سایت شما کداش اینجاست و یک تغییر کوچیک میتونه سایت شما رو به هم بریزه. اینم از قسمت ویرایشگر پوسته. به افزونه ها یا همون پلاگین ها میرسیم. روی افزونه های نصب شده کلیک میکنید تا ببینیم که چه چیزهایی الان هست. این دوتا افزونه هایی هستن که به صورت پیش‌فرض روی وردپرس نصب شدن. من هنوز خودم واقعا کار کرده این سلام عزیزم رو نمیدونم، یک پیغامی فکر کنم میفرسته. آره اینجا که هیچ کاری باش نداریم، حالا اگه خواستین فعال بکنین، حالا من پاکش میکنم چون واقعا چیز بی مصرفیه، کلا روی کار کرده سایت تأثیری نداره. ولی اینم بدونید که کلا پلاگین های زیاد باعث میشن جداول دیتابیس شما سنگین بشن و میتونه منجر به کاهش لود سایت بشه. این مورد یعنی همیشه باید سعی کنید که پلاگین های کمی رو روی سایت نصب بکنید. این ضد هرزنامه یک پلاگین خوبیه که میتونید ازش استفاده بکنید. باید با سایت اصلیش سینک بکنید، لاگین بکنید اونجا و اطلاعاتتون رو اینجا هم وارد بکنید تا پلاگین فعال بشه که از کامنت های اسپم جلوگیری بکنه. اونا رو مستقیما توی زباله‌دان شما قرار میده و شما میتونید اونا رو تایید بکنید یا رد بکنید یا پاک بکنید برای همیشه. خب ببینید کارکرد اصلی افزونه ها اینه که یک امکان جدیدی رو، همونطور که از اسمش مشخصه، یک امکان جدیدی رو به وردپرس شما اضافه میکنه. مثلا ما ویرایشگر کلاسیک رو میخواستیم، این افزونه ویرایشگر کلاسیک این امکان رو به ما داد که از یک ویرایشگر ساده همون قدیمی خود وردپرس بتونیم استفاده کنیم. الان میخوام یک افزونه دیگه رو هم به شما معرفی بکنم، افزونه برای فارسی کردن محیط وردپرس. همونطور که این افزونه های مختلفی رو میتونید اینجا مشاهده بکنید. خب اون افزونه اسمش وردپرس فارسی، ولی به این صورت پیداش نمی‌کنید. باید نام توسعه دهندش رو سرچ بکنید، زاکروت اگر اشتباه نگم. این وردپرس فارسی که 100,000 تا هم نصب داره. افزونه‌های دیگه هم هستن اما من چون خودم با این کار کردم الان این رو دارم نصب میکنم. وقتی که افزونه نصب میشه روی فعال کردن میشه. این رو هم بگم که روی قسمت افزودن میتونید اینجا افزونه ای رو هم، اگر افزونه های حرفه‌ای رو از باز سایت هایی که قالب و پلاگین های وردپرس رو میفروشن اگر تهیه کرده باشید، فایل زیپ رو باید از این قسمت آپلود بکنید. ها روی فعال کردن کلیک میکنم تا وردپرس فارسی نصب بشه، فعال بشه. به تنظیماتش میرم و روی این قسمت اگه بزنم فونت این قسمت هم تغییر میکنه دیگه. همه چیز رو من تایید میکنم. حروفم از عربی به فارسی تغییر بکنن. این چون من ساختار رو در تنظیمات میخوام تغییر بدم، تغییر نمیدم. این ساعت پیش فرض رو میذاریم روی ایران تهران. روی ذخیره تنظیمات کلیک میکنم. خب همونطور که میبینید فونت یکان هست اگر اشتباه نکنم. روی سایت شما نصب میشه، در اصل روی پیشخوان وردپرس شما نصب میشه و تاریخ شمسی بهش اضافه میشه. همونطور که میبینید امروز مثلا 8 مهر این ساعت مثلا پست جدیدی اضافه شده. صفحه اصلی سایت رو هم رفرش میکنم تا تغییرش رو ببینید. به این صورت تاریخ نمایش داده میشه که در تنظیمات من اینو باز بهش اشاره میکنم که چطور اینو مرتب بکنید. مثلا 9 بیاد اینور، بیاد سمت راست، نوشته بشه 9 مهر 1398. اینم از قسمت افزونه ها. اینم بگم که فقط ویرایشگر افزونه هم دقیقاً مثل ویرایشگر پوسته هست. باز دسترسی پیدا میکنید به کد پلاگین که باز میگم اگر نیازی ندارید، در اصل نیاز که نه،
اگر توانایی ادیت اون رو ندارید کاری بهش نداشته باشین، چون با پاک کردن و تغییر یک قسمت میتونه پلاگین سایت شما رو از کار بندازه. اینم از افسونا. توی این قسمت میخوام خیلی سریع کاربران و ابزارها رو معرفی بکنم. قسمت همه کاربران رو من اضافه میکنم، باز میکنم. همونطور که میبینید فقط یک کاربر در سایت قرار داره و نقشش هم مدیر کله که خودتون هستید با ایمیل خودتون، ولی میتونید با استفاده از پلاگین های مختلف مثل ووکامرس که برای فروشگاه ساز استفاده میشه، یا پلاگین های دیگه مثل یوزر پرو یا التیمیت یوزر پرو یا همچین چیزی، التیمیت ممبر ببخشید، میتونید با اونا سیستم عضویتتون رو هم فعال بکنید. توی تنظیمات یه بخشی داریم که کاربرا بتونن ثبت نام کنن که حالا جلوتر بهش میرسیم برای سایتایی که بخوان عضو بگیرن. قسمت ابزارها رو هم کاری بهش نداریم. قسمت ابزار در دسترس مربوط به تبدیل دسته به برچسب، درونریزی و برونریزی همون ایمپورت و اکسپورت. شما اگر بکاپی چیزی داشته باشید میتونید اضافه بکنید به وردپرس، تنظیمات مثلا از یه سایت دیگه بخواید منتقل بکنید. سلامت سایت قسمت جدیدی هست که توی همین آپدیت های جدید وردپرس اضافه شده که مربوط به یه تست میکنه ببینه اگر ایراد امنیتی چیزی باشه که خیلی قوی نیست، حرفه‌ای نیست، شما میتونید از پلاگین های حرفه‌ای تو این زمینه استفاده کنین. برونبری داده‌های شخصی مربوط به کاربران سایت شماست که مثلا اطلاعاتشون رو ببرید، اطلاعاتی کسی رو پاک بکنید، از این جور چیزا که حالا دیگه کاری به این دوتا نداریم الان توی این حالت و خیلی هم چیزای مهمی برای ما الان نیستن. و میریم سراغ قسمت بعدی، قسمت خیلی مهم، تنظیمات. در تنظیمات عمومی وردپرس میتونید عنوان سایت رو تغییر بدید و بخش معرفی کوتاه. عنوان اصلیه، یعنی عنوانی که روی تب مرورگر نمایش داده میشه برای صفحه اصلی شما، شامل این دو مورده، یعنی اول عنوان سایت نوشته میشه، بعد یک خط تیره و بعد معرفی کوتاه. حالا من اینجا میخوام عوض بکنم، مثلا همین FB کورس رو میخوام بذارم، اسم سایت رو تغییر میدم، همینطور که میبینید اینجا هم عوض میشه FB کورس، و معرفی کوتاه رو میخوام بذارم دوره های وردپرس. به این صورت میتونید مثلا بذارید در از دوره وردپرس، مثلا هر چیزی میتونه اینجا باشه. نشانی وردپرس و نشانی سایتتون اینجا میتونید مشاهده بکنید و تغییرش بدید. مثلا اینجا ما الان گواهینامه SSL روی سایت نصب، روی اکثر هاست‌های اشتراکی معمولا شرکت‌های خدمات میزبانی وب اون رو ارائه میدن، فکر کنم برای 1 ماه یا 3 ماه، که HTTPS هست. اگر همونجور که مشاهده میکنید، یعنی آدرس سایت با HTTPS شروع میشه. حالا اگر شما نداشتید SSL، بعدن SSL نصب کردید یا خواستید مثلا www اضافه بکنید اولش، اینو اینجا باید بیاد این رو ادیت بکنید. ایمیل اصلیتون اینجا باید وارد بکنید تا پیغام ها و کلا پیام هایی که مربوط به سایت میشن براتون از این قسمت ایمیل بشه، یعنی به درست به این آدرس ایمیل بشه. همونطور که اینجا هم نوشته هر ایمیلی وارد بکنید باید تاییدش هم بکنید تا ثبت بشه. توجه داشته باشید که هر تغییری اینجا میدید حتما روی ذخیره تغییرات باید کلیک کنید. اون قسمت مربوط به کاربران که گفتم در این قسمت، شما اگر این تیک رو بزنید هر کسی میتواند نام نویسی کند، یک فرم عضویت در اصل میسازید که کاربرا بتونن ثبت نام بکنن. اگر تیکش رو بزنید به این صورت میتونید تنظیم کنید که چه چیزی باشن، چه نقشی داشته باشن که طبیعتا باید روی مشترک بذارید. حالا ما عضویت رو اینجا نمیخوایم. زبان سایت مشاهده میکنید، ناحیه زمانی که روی تهران قرارش میدیم. ساختار تاریخ رو هم اینجا داریم. من این بخوام در از همونطور که گفتم روی سایت که نمایش شد، روی سایت این قسمت گفتم که میخوایم اینو تغییر بدیم. شما برای تغییرش روی سفارش اگه بذارید این جی رو من میذارم قبل F، بذارید بنویسمش JF. بله به این صورت که قبلا واردم کردم. ببینید الان شد 9 مهر. این در از چی بهش میگن ویرگول فارسی هم من اینجا اضافه میکنم. اون حالت انگلیسیش بود، یک خط کجی بود که حالا اینو من فارسی کردم و نمایش بهتری داره. ساختار زمان رو هم میتونید روی این حالت بذارید، مثلا 10 و 26، حالا هر
تایمی که هست روز هفتم که شنبه. روی ذخیره تغییرات حتما کلیک بکنید تا تغییرات اعمال بشه. این از تنظیمات عمومی. توی تنظیمات نوشتن تقریبا کاری لازم نیست انجام بدیم، هیچ تنظیمات خاصی نیست. دسته‌بندی پیش‌فرض نوشته ها رو داره که به صورت پیش‌فرض روی دسته‌بندی نشدن. ساختار اصلی نوشته ها رو میتونید تغییر بدین که روی همین حالت استاندارد باشه، یعنی اتوماتیک تغییر داده نمیشن. شما میتونید بعداً اگه ویدیو تصویر چیز داشتید و به صورت دستی داخل خود نوشته ها تغییر بدید، ولی لازم نیست اینجا تغییر رو ایجاد بدید. ویرایشگر هم که کلاسیک رو نصب کردیم، به کاربران اجازه نمیدیم که توی مثلا کامنت ها چیزی اینو عوض بکنم ویرایشگر کلاسیک رو. این قسمت فرستادن به ایمیل با ایمیل هم مربوط به این میشه که شما بخواید پستی رو در اصل نوشته ای رو از طریق ایمیل ارسال بکنید توی سایت. این باید یک سرور ارسال ایمیل داشته باشه که باز کاری هم به این نداریم، چیزی هم ما تغییر ندادیم که بخوایم ذخیره تغییرات بزنیم و میریم سراغ دسته‌بندی تنظیمات بعدی، تنظیمات خواندن. خب تنظیمات خواندن مربوط به صفحه اصلی سایت شما میشه. در این قسمت همونطور که میبینید الان این یک پست سایت هست، این هم یک پست دیگه، دوتا رو اینجا داره نمایش میده. این تیکش روی آخرین نوشته های شماست. وقتی که شما بخواید صفحه سازی بکنید و یک صفحه اصلی برای سایت خودتون بسازید، اون موقع باید یک برگه بسازید و بعد برگه رو از این طریق انتخاب بکنید که کدوم برگه هست. حالا ما چون برگه خاصی رو طراحی نکردیم، روی همون آخرین نوشته میذاریم که شما میتونید این قسمت انتخاب بکنید که چه تعداد نمایش داده بشه و توی فیدتون چقدر باشه و اگر بخواید گوگل یا سایر موتورهای جستجو سایت شما رو نبینن، این تیک رو هم میتونید بزنید. اینجا هم چیزی رو تغییر ندادیم و میریم سراغ قسمت بعدی، یعنی گفتگو. تنظیمات بخش گفتگو رو مشاهده میکنید که مربوط به همون قسمت دیدگاه ها میشه که اونجا هم گفتم که برمیگردیم بهش. خب اولین مورد اینه که کوشش برای آگاه کردن همه وبلاگ هایی که پیوندشان در این نوشته است. منظورش اینه که شما اگر داخل یک متنتون یک لینک به یک سایتی بدید، یک به اصطلاح باستاب یا تریس بک به اون سایت میفرسته که متوجه میشه اون سایت که لینکش توی سایت شما قرار گرفته. این مورد توی مورد بعدی، تیک بعدی که فعاله، این دقیقاً برعکس همونه. یعنی اگر سایت دیگه‌ای هم بیاد لینکش سایت شما رو توی متنش قرار بده، یک به صورت یک کامنت واسه شما این میاد که متوجه میشید که اون سایت از لینک شما توی نوشتهش استفاده کرده. این تیک هم که باید طبیعتا فعال باشه که کاربرا بتونن برای نوشته های شما کامنت بذارن. نویسنده دیدگاه، همون کسی که داره کامنت میذاره، باید اسم و ایمیلش رو وارد بکنه. این اگر گزینه در بخش خواندن بود یا نوشت عمومی بود که هر کاربر میتونه ثبت نام بکنه، اگر اونو فعال کرده باشید اینم میتونید بزنید که حتما ثبت نام بکنه، بعدن بیاد کامنت بذاره. یعنی افراد عادی نتونن کامنت بذارن که گزینه خوبی اگر بخواید انجامش بدید. بستن دیدگاه ها که لازم نیست دیدگاه بسته بشن بعد از چند روز دیگه. اینکه کوکی ها خیلی چیز مهمی هن، خیلی خوب این باشه که کاربر یه اگه تیکش رو بزنه، ایمیل و نامش و آدرس وبسایتش اگر وارد کرده باشه، اینا ذخیره میمونن در کوکی مرورگر و بار بعدی که توی سایت شما بیاد بخواد کامنت بذاره دیگه نمیخواد حالا اسم و ایمیلش رو وارد کنه، فقط متن دیدگاه رو میزنه و پیام ارسال میشه. دیدگاه های تو در تو رو داریم، مثلا یکی یه کامنتی میذاره و یکی دیگه ریپلای میکنه، هم پاسخ میده به اون دیدگاه. این تو در تو تا عمق 5 تا کامنت پشت سر هم پاسخ رو اینجا میتونید فعال داشته باشید. دیگه صفحه بندی بکنه و اینکه کامنت های قدیمی اول بیان یا کامنت های جدیدتر بالا نمایش داده بشن. اینم دیگر تنظیماتی هست که اینجا داریم. برای شما به اون آدرسی که توی عمومی اضافه کرده بودید، آدرس ایمیل، میتونید تیک بزنید که کسی دیدگاهی نوشت ایمیل واسهتون بیاد، کسی دیدگاهش نیازمند بررسی بود ایمیل بیاد، یا میتونید تیکا رو بردارید که ایمیل نیاد. خب این قسمت خیلی مهمه. پیش از اینکه دیدگاهی نمایان شود، دیدگاه باید به صورت دستی تایید شود. اینو حتما به نظر من تیک بزنید که کامنتی حتما
به صورت دستی خودتون بیاید تاییدش بکنید. حالا اگر خیلی دیگه کامنتاتون زیاد بود و یا نخواستید میتونید تیک گزینه دوم رو، یعنی این تیکو بردارید، تیک گزینه دوم رو بذارید. خب برای اینکه تیک دوم جواب بده، یعنی در از کارکرد داشته باشه، شما اول باید اینو زده باشید که اگر یکی یک دیدگاه پذیرفته شده داشت، اگر بار بعدی کامنت خواست بذاره دیگه اتوماتیک کامنتش تایید بشه و روی حالت در انتظار تایید قرار نگیره. این هم از این. بررسی دیدگاه و سیاهنامه دیدگاه ها مربوط میشه به اینکه کامنت ها به صورت اتوماتیک بخوان منتشر بشن. یعنی شما این تیک ها رو بردارید و کلا هر کسی همینطوری کامنت بذاره. شما میتونید اینجا مثلا یک سری کلمات رو وارد بکنید که اگر این کلماتی که اینجا میزنید توی کامنت بود، این بره در صفحه بررسی، و اگر مثلا کامنت های دیگه، چیزای دیگه که مد نظرتون بود و اگر کسی استفاده کرد، مستقیما به زباله‌دان یا بخش اسپم منتقل بشه. قسمت بعدی نیمرخ هاست که یک اشاره‌ای در بخش ویرایش شناسنامه من کردم اونجا بهش، که در گراواتار میتونید برای خودتون این نیمرخ ها یا همون آیکون های مختلفی رو ست بکنید روی ایمیلتون. اینجا میتونید تعیین کنید که نیمرخ ها نمایش داده بشن، بیشترین ردبندی سنی چقدر باشه. در همون سایت گراواتار کسی که بخواد عکس برای ایمیلش بذاره باید ردبندی سنیش هم مشخص بکنه. حالا شما اگر روی پی جی بذارید، کسی که عکس آر بذاره، ردبندی سنی آر، یعنی برای بالای 17 سال دیگه عکسش توی سایت شما نمایش داده نمیشه. به صورت پیش‌فرض چون اکثرا افراد گراواتار ندارن، میتونید انتخاب کنید که چی واسه شون نمایش داده بشه. این تصویر پیش‌فرضی است که انتخاب شده توسط وردپرس، ولی چیزای دیگه هم میتونید بذارید. باز هم توجه داشته باشید که هر تغییری دادید روی ذخیره تغییرات کلیک کنید. قسمت بعدی دیدگاه ها هستن. دیدگاه ها وقتی که در اصل دیدگاه یا کامنتی واسهتون بیاد، شما باید به این قسمت مراجعه بکنید و اون رو مشاهده کنید. همونطور که می‌بینید در اصل نام نویسنده اینجا نوشته میشه، اون عنوانی که اینجا نمایش شدش. من یک لحظه باز بکنم. آها، یک صفحه جدید من باز بکنم. میخوام لاگین نباشه به وردپرس و شما اینو مشاهده بکنید. این تست وردپرس، این پستی که ما جدید گذاشتیم. در این قسمت دیدگاه ها عنوان در اصل متن دیدگاه یا همون کامنت اون شخص، نام، ایمیل و وبسایت تو اینجا میتونید مشاهده کنید. شما چون لاگین هستید این قسمت واسهتون الان نمایش شده نمیشه، اما در قسمت دیدگاه ها به این صورت همونطور که مشاهده میکنید کامنت ها پشت سر هم میاد. شما میتونید اینا رو بپذیرید. اگر نپذیرفته باشید اینجا پذیرفتن هست، بعد پاسخ بدید به این شکل، جوابی رو بدید یا اون رو ادیت بکنید به این صورت، مثلا سایتش رو حذف بکنید یا اگر لینکی گذاشته مثلا اون رو حذف بکنید. این ویرایشی که هست میتونید ویرایش کلی، این ویرایش سریع بود، ویرایش کلی توی صفحه دیگه باز میشه و میتونید اون رو به در از زباله‌دان و یا قسمت اسپم ها اونو منتقل بکنید که بعداً حذفش. حالا من اینو میخوام حذف بکنم چون کامنت نیست، کامنت پیش‌فرض خود وردپرس. حالا در جلوتر یکم برسیم به تنظیمات، یک قسمت‌های مربوط به دیدگاه ها رو دوباره بررسی میکنیم. قسمت بعدی تنظیمات رسانه هست که چیز مهمی نیست. وقتی شما میخواین یک تصویری رو در متنتون قرار بدین، در همون ویرایشگر دیداری در نوشته ها 3 تا سایز پیش‌فرض هست: سایز بند انگشتی، میانه و بزرگ، که شما میتونید اینجا سایزشون رو مشخص بکنید که چه سایزی باشن، برای اینی که مثلا تصاویر بین متن شما همشون یک سایز ثابت و مشخص داشته باشن. میتونید اینجا سایزتون رو سایزو بهش بدید که بعداً مثلا روی اندازه بزرگ بزنید، همه عکس‌ها روی سایز بزرگ ست بشن و منتشر بشن با اون سایز، نه سایزی که سایز اصلی خود عکس هست. این تیکم باشه که پرونده های شما در اصلا رسانه های عکس های شما به صورت زمانی هم طبقه بندی بشن. قبل از اینکه بریم سراغ بخش مهم پیوندهای یکتا، بذارید حریم خصوصی هم باز بکنیم. چیز خاصی نداره. این هم جزء مواردی است که جدیداً به وردپرس اضافه شده که همونطور که نوشته شما باید یک صفحه
سیاست حریم خصوصی هم داشته باشید که باید برگه‌اش رو بسازید و بعد برگه رو از اینجا انتخاب کنید. یک برگه به صورت پیش‌نویس توسط خود وردپرس ساخته شده که میتونید اون رو ادیت بکنید و بعد روی ایجاد استفاده از این برگه بزنید، یا اینکه کلا یک برگه بسازید. از این قسمت فرقی هم نمیکنه، از این قسمت هم میتونید بسازید و بعد اون رو انتقال بدید. خب بریم سراغ پیوندهای یکتا، یکی از بخشای مهم تنظیمات وردپرس. تنظیمات پیوند یکتا یکی از بخشای مهم خود تنظیماتی که شما حتما همون اول کار باید به سراغش بیاید و یک ساختار رو برای مطالب از سایتتون در نظر بگیرید، چون تغییر دادن ساختارها میتونه در آینده، یعنی وقتی شما یک مدت ساختار مطالب شما به این شکل باشه بعدن بیاید تغییرش بدین، این تمامی آدرس هایی که توی گوگل ایندکس شدن یا همون ثبت شدن تغییر میکنه و این ضربه بدی به سایت شما میزنه، چون عملا آدرس هاتون تغییر پیدا کردن و اگر درست ریدایرکت نشن که باز نیاز به پلاگین ها و افزونه های دیگه ای دارید، انجامش ندید، حتما سایتتون افت رتبه پیدا میکنه در گوگل. خب برای این کار باید یک ساختاری رو از همون اول واسه خودتون تعیین کنید. ساختار پیشفرض به این شکله، یعنی دامنه شما آدرس اصلی سایت شما هست، بعد تاریخ رو زده و بعد چی نوشته؟ نوشته یه نمونه. همون در اصل عنوان، منظورش عنوان چیز شماست، عنوان پست شماست. همونطور که میبینید تست وردپرس که من باز بکنم، حالا شما نمیبینید اون قسمت URL ولی همین تاریخ رو زده و بعد نوشته تست وردپرس، یعنی عنوانی که شما اینجا انتخاب کردید رو در URL هم به کار میبره. خب اما این ساختاری که حالا تاریخ داشته باشه و اینا خیلی ساختار مناسبی نیست، مخصوصا اگر عنوان نوشته شما یه مقدار طولانی تر بشه. حالا تست وردپرس یا کلمات اینطوری کوتاه، ولی اگر طولانی تر بشه خیلی URL تون بزرگ میشه و کلا URL خیلی طولانی هم مورد پسند گوگل نیست. بهترین و در از توصیه شده ترین حالت ساختار پیوند یکتا نام نوشته است، یعنی آدرس دامنه شما اسلش عنوان نوشته، که توصیه هم میکنم توی خود نوشته ها که میخواید کار انجام بدید عنوان یا همون نامک یا URL هر نوشته رو به صورت انگلیسی درج بکنید، خیلی بهتره. در این موارد مربوط به اصول بازاریابی موتور جستجو یا بهینه‌سازی موتور جستجو هست، همون SEO که حالا تکنیکاشو میتونید از این قسمت در سایت فوربو بخونید. حالا جلوتر در خود دانشگاه فوربو هم دوره هایی رو واسش داریم. اما این از این قسمت شما اینو روی نام نوشته قرار بدید که ساختار خیلی کوتاه و مرتب باشه. حالا توصیه هم کردم که انگلیسی کار کنید. این قسمت اختیاری، اگر یادتون باشه من توی قسمت نوشته ها که بودیم توی دسته بندی، دسته ها برچسبا، گفتم که آدرس سایت شما اسلش کاتگوری میشه مبنای دسته و اگر تگ باشه میشه ساختار اصلی برچسبای شما. حالا اگر شما تگ و کاتگوری رو دوست ندارید میتونید بیاید اینجا رو تغییر بدید، مثلا دسته رو بذارید، مثلا همونطور که نوشته تاپیکس بذارید، میتونید اینو تغییر بدید که حالا خیلی هم نیازی نیست. همون کاتگوری تگ چیزیه که همه سایت‌ها معمولا استفاده میکنن و مدل شناخته شده ای هست و خیلی نیازی نیست که بخواید اونو تغییر بدید. این هم از تنظیمات پیوندهای یکتا و تنظیمات وردپرس تموم شد.